میگم شاید دیگه فرصت نشه ما با هم حرف بزنیم. چرا مگه قرار بمیری؟ شوخی نکن، هم جدی میگم شاید دیگه نشه اینجوری بشینیم با هم دیگه دوتایی درد دل کنیم حرف بزنیم. چرت نگو، ما قراره یه اون با هم رفاقت بکنیم. خیلی خوب، من دیگه برم. نمیه بدرقه؟ چرا؟ خانم، خانم بیا کنارت، جلو پنجره یه وقت میبیننت. سوار اسب خودت شدی داری میتازونی؟ اصلا انگار نه انگار که ما داریم از خجالت آب بشیم. شما دیگه چرا؟ خجالت نداره؟ ای تو این پیری میخواد من ادای سکته ای و مریضی و اینا رو همه رول اینا رو بازی کنم دیگه. آخه فریده جان، اون که نمیدونه. اون نمیدونه، من که میدونم. پیش از این پشتبونا رو کاگل میکردن. یه سمت مالکش بود که پشتبونا رو کاگل میکرد. یه بار رفت که پشتبون رو کاگل کنه، نردبون رو تکه داد به دیوار، با زنبه هر چی کاگل میخواد برد ریخت رو پشتبون. بعد از پای همون نردبون هی گل ریخت، هی مالک کشید، هی گل ریخت، هی مالک کشید، هی رفت رفتر، هی رفت رفتر تا رسید تای پشتبون. اونجا که رسید دید دبیا حالا چجوری برگرده پای نردبون، چجوری بره پایین. تمام راه برگشتش رو بسته بود، کاگل کرده بود. بدونی یعنی چی؟ نخراجم یعنی این که ما مردم وقتایی که میخوایم یه کار رو انجام بدیم بی هوا و بی فکر، وقتی میرسیم تای اون کار تازه میفهمیم ای دل غافل راه برگشتمون رو بستیم. یعنی راه برگشتمون رو کاگل کشیدیم. حالا فهمیدی یعنی چی؟ من اثرم اصلا فهمیده. محسن الان یه درد سر داره، چقدر بزرگه چقدر کوچیکه چه نمیدونم. من با سلواتی وکیل صحبت کردم، با چهت وکیل دیگه هم حرف زدم. اگه همین الان یا چشم بخواد که در بیارم بذارم تو بشقاب بدم بهش که درد سر محسن تموم بشه، آدم نیستم اگه یه آن صبر نکنم. با همه زندگیم پای درد سرش وایستاده هم واسه اینکه اون بچه به هوای حرفای من که چقدر آرزو داشتم وکیل بشه افتاد تو این چاله. اگه بیشتر از تو جونم واسهش در نره، کمتر از تو در نمیره. اما راه برگشتشو نمیبندم. خطا کرده جزاشو میده، اما نه همه این زندگیشو، اما نه فرداشو. تو داشتی راه فرارشو میبستی. اگه جابر هر کار بدی هم کرده باشه اینجا به دادت رسید، ما بهش بدهکاری. واسه آدم فروشی؟ نه، واسه اینکه راه برگشت تو و محسن رو نذاش بسته بمونه. جمال جناب آقا جون، داشتی محسن رو مینداختی تو چاه. نمیگم تو گلستان بود، نه نه، تو چاله بود. اما تو داشتی مینداختیش تو چاه، جابر به دادت رسید. حتی اگه اسمشو بذاری آدم فروشی، اما اینقدر آدم بود که از اون همه سکه و طلا بگذره. کم معرفتی نیست جمال. من نمیخوام دخالت کنم، اما اگه دلت با جابر صافه یه حالی بهش بده، بذار بفهمه که کار درست جواب درست داره.
سلام آقا. سلام علیکم. سلام آقا جمع. سلام آقا. یه عرضی داشتم آقا جمع. حقیقتش میخواستم بگم من واقعا آقا محسنی دوست دارم آقا، ولی دیشب بعد از رفتن شما فکر کردم، دیدم کاری که شما میخواییم بکنین اصلا به صلاح این بچه نیست. آقا من نیستم. اگه میخواییم منو بیرونم بکنین، من میگم شما حق بگیم. ببخشید. سلام. سلام آقا جان. سلام. سلام. رستم. جناب آقا. جناب آقا. سر هر صداش کن بیاد اینجا. جابر آقا؟ بله دیگه جابر آقا. چشم. جابر. باز چه خاکی به سر ریختی؟ تو بی درد سر نمیتونی باشی؟ چی شده؟ آقا جمال کارت داره. اصلا خودت برو ببین چی میگه. جونم آقا. برو این لباسات رو در بیار. به عیالت هم بگو دیگه نمیخواد راشو کچ کنن. برمیگردی سر کارت. آقا خدا از بزرگی کمتون نکنه. خدا بچه هاتون نگه داره واسد. شکری. سلام. سلام آقا. سلام. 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 جناب سرگور هر اطلاعاتی که میخوان در اختیارشون بگذارید. تشکر. باشه. باشه. خدا. خیلی ممنون جناب رئیس. در خدمتم جناب. خب آقای شکری، شما مسئول بایگانی و نگهداری اوراق امتحانی هستین، درسته؟ همونطور دفتردار آقای رئیس هستم. در ضمن اون روز که استاد فروزش اومدن اینجا اوراق رو آوردن تحویل دادن، منم خودم اینجا بودم. اوراق آزمونی که اون روز گرفتین کجا گذاشتین؟ تو کمد جناب. اون کمد؟ بله آقا. قفله جناب سر قفله. اون روز هم قفل بود؟ بله همیشه قفله. اوراقی که میارن میذارن تو این کمد، درش هم قفل میکنن. کلیدش کجا گذاشتن؟ کلیدش هم اوز مخواب کرده میدارم تو این کشو اینجا. این کلیدش. البته در این اتاق همیشه قفله. بعضی مواقع هست ممکنه من نباشم، معاون دفتر هست. یه استادی میاد اوراقشون میخواد، از من در رو باز میکنم اوراقو بهشون میدارم. مجددنم در رو قفل میکنم. مقصودم این که این کلید بعد همیشه در دسترس معاون دفتر باشه جناب. بسیار عالی. خیلی ممنون. خواهش میکنم. خسته نباشید. راستی جناب سرگل، یادم رفت ازتون بپرسم شما جواب سوالتون رو پیدا کردین؟ به نظرم به این دانشجوی محسن چلویی احتیاج داریم. حداقل باید بفهمیم نفر دوم کی بوده. او
الان خوب میشه. من نمیتونم بشینم رو صندلی و جواب مشتری رو بدم. این بی احترامیه. طرف از دو تا چهارم طرفتر بیاد مغازه من. من که شغلم این نبود. خدا خواست و به هر حال میوه فروش شدم. پس بعد با رسم و رسومشم آشنا بشم. اولیشم احترامه. آه پیرشی پسرم. تو خودت هم خسته ای، ول کن. این چه حرفیه آقا جون؟ این کار خستگی خودم هم در میکنم. روزت چطور بود امروز؟ بد. قضیه نوه یاور چلویی قطعیه. دو نفر بودن. دارم پرونده رو با شواهد و اظهار نظر رو تکمیل میکنم. بفرستم واسه بازپرس. با این چیزایی که من گیر آوردم، وضع خوبی رو براش پیش بینی نمیکنم. گیر آوردی؟ بله دیگه. من مسئول پرونده‌ام. لابد بعدش هم میخوای همه دانش و پختگی رو به کار بندازی که بری شواهد براش گیر بیاری؟ پدر این کار منه. چه نوه یا برد چلوی رو بندازی پشت میله ها؟ تازه اگر از تناب دار در بره. شما خودتون همون روز اول یادتونه که یاور چلویی اومد گفت من همه زندگیمو میریزم به پات، تو 24 ساعت کار کن فقط عوضش قاتل رفیق منو پیدا کن. اون که نمیدونست پای نوه خودش تو جریانه. چه فرقی میکنه پدر من؟ مجرم مجرمه. اینم کار منه، من مامور قانونم. میخواد نوه یاور چلویی باشه، میخواد هر کسی دیگه باشه. مادر جون عزیزم، هنوز که چیزی نشده. ماشاءالله پسرت سر و مر و گنده وسط حیاط وایساده. بعدم که رفت مثل جمال میره و بر میگرده. حالا اونجا بهش غذا میدن؟ بله، هم سحری بهش میدن هم افطاری. وای جمال، فردا روز آخر ماه رمضان، سحری و افطار چیه؟ عزیزم من خب سه وعده بهش میدن، صبحونه میدن، نهار میدن، شام هم میخوره. وای بچه من تا حالا اونجور جا رو ندیده. حال چرا آقا جون تو حیات نگهش داشته؟ خب بذاره بیاد پیش من، من دم آخری ببینمش دیگه. همه چی رو به هم ریختم. همه چی رو. آره خانواده ما همیشه از این چیزا به دور بوده، آروم بودیم. هیچ کدوم از این مسائلی که بقیه خانواده ها دارن. مردن شامیز همه ما رو تکوند. به پارو گرفت دستشو، حوزو که آروم به نظر میرسید رو هم زد. بعضیا مرده و زنده شون یک قرون واسه هیچکی منفعت نداره. بعضیا مرده شون هم دوره وریاشون رو تکون میده. هرچی شده با مردن شامیز شده. چی یعنی شده؟ خیلی چیزا، خیلی. انگار یه آینه دستمون گرفتیم و خودمونو توش ببینیم، خود خودمونو. پدرت عملاً باورش میشد که دیشب اون کارو بکنه؟ خود منم تعجب کرده بودم. هیچ وقت فکر نمی کردم پدرم اینقدر منو دوست داشته باشه. معلومه که دوست داره. دوست داشتن پدر و مادر رو تو روزای تنگی خودشو نشون میده. مردن شامیز همه ما رو به خودمون آورد. شما دوتا نمیخواییم بیاین تو؟ الان میاییم. میخوام یه چیزی همیشه یادت باشه. یادت نره اونجا که میری بهشون دروغ نگو. هر کاری کردی، هر چی که شده بهشون راستشون بگو. اونا کاربلدن. دروغ که بگی بالاخره میفهمن. اون وقت میشی آدمی که به حرفش نمیشه اطمینان کرد. من چیزی ندارم که بخوام خاطرش دروغ بگم. بهتره هر چی که میدونی، هر چقدر میدونی، راجع به هر کی میدونی بهشون بگی. باید کمکشون کنی که اون آدم اصلیه رو پیدا کنن. محسن میخوام حواست جمع باشه. اگه اون آدمی که شامیز کشته پیدا نشه، تو میشی لقمه دم دست.
همه چی میفته گردن تو. قضیه انقدر در هم میشه که نه تو، هیچکی نمیتونه تنگشو بشکنه. نتیجه تحقیقات سرقت از ساختمون نگین هم اومده ها. نظر افسر پرونده اینه که ظاهرن سرقت اصلا داخلی بوده. هوای خیلی خوبی هم از فرما. در مورد اون پرونده نوبایی که در جریان بودید، بچه ها میگن تمام ماجرا زیر سر شاگرد خمیدگیر بوده. اون شبی که اتفاق میفته کل کارگرهای نوبایی اونجا جان سرگرد؟ بله. حالا تو خوبه قربان؟ خوبه. نه طور شده قربان؟ ذهنتون درگیر قضیه دانشگاه است. فکر میکنم چیز تازهی به ذهنتون رسیده. نه یکی بر بیارش. کیو قربان؟ محسن چلویی. آدرسش رو پرونده هست. با دو تا نیرو برو بیارش. سوال دیگه ای هست؟ خیلی قربان. سیفی؟ بله قربان. تا جایی که میشه با احترام بیارینش. چشم قربان. تو که هنوز اینجایی؟ بله قربان. محسن چلویی اینجاست با پدر بزرگش. بگو بیانش تو. چشم قربان. سلام. سلام. بفرمایید در خدمت آقای چلویی. خیلی ممنون. خوبه. این نوه منه. شما میشناسینش؟ بله. میشناسمش. روزی که شامیز کشته شده نوه من اونجا بوده. اینو خودش به شما گفت؟ نه. البته. اگه میگفت که پشیمون شده یا یه حرفایی از این قبیل شاید براش بهتر بود. ولی نه، خودش نگفته. پس شما کجا متوجه شدیم؟ اون راننده که از در دانشگاه آورده بودش تا در خونه گفت. این راننده چرا به شما گفت؟ چرا به ما یا کلانت علی هر چیزی نگفته؟ اینه دیگه باسه خودش بپرسید. شما باسه این که این خبره بهتون بده که چیزی بهش نمیدادین که اما اون راشو نزدیک کرد و از نوه من
6 میلیون گرفته، اینجوری بود که من فهمیدم. اسم این راننده چیه؟ یه آدمیه به اسم فلا. بعدم شما تصمیم گرفتین ایشونو بیارین اینجا و همه قضیه رو به ما بگین؟ بله، واسه همینه که الان اینجاییم. بسیار عالی. سروان سیفی. بله قربان. ایشون بیرون باشن. چشم قربان. بفرم. بفرم. جناب چلوی. اگه میشه چند دقیقه در خدمتتون باشم. کاری داشتین سرگرد؟ شما همیشه عادت به غافلگیر کردن داری جناب شلوئی. دمیا تو 2 دفعه ما رو دیدی به همین زودی ضربه تقسیم کردی، گفتی ما غافلگیر میکنیم. 3 دفعه. چی 3 دفعه؟ عرض کردم 3 دفعه همو دیدیم، نه 2 دفعه. نه خیر، 2 دفعه همونی که ما میگیم درسته. احتمالا شما ملاقات 20 چند سال پیش ما رو به خاطر ندارین. 20 چند سال پیش من و پدرم چند روزی تو انبار آشپزخونه شما شب و صبح رسوندیم. کارگرتون گزارش کرده بودن که تو انبار جن داره، یادتون اومد؟ آره یادم اومد. شما یه چرخ توافی پر از میوه دادید به پدرم و ازش خواستید بذاره من درس بخونم. چرا میخندی؟ از دست این چرخ لاکردار بیمروت که گاهی یه جوری میچرخه که آدم سرسام میگیره. یادم مامورا منتظر بودن ببرنمون، اما شما اومدید گفتید که هیچ شکایتی ندارین، بعدش هم کار انجام دادید. اون اولین غافلگیری بود، امروز هم دومیش. راستشو بخواین من داشتم چند تا مامور میفرستادم که نوبتونو بیاره اینجا. برام سخت بود، خیلی سخت. حتی دیشب با پدرم سر این ماجرا بحث کردیم. این کار باید انجام میدادم. شما با اومدنتون بار سنگین رو دوشم برداشتید. پدرت چطوره؟ خوبه الحمدلله. یه میوه فروشی داره، درد سیاتیکم خیلی اذیتش میکنه. فکر ازدواج منم شده دغدغه 24 ساعتش. بهش سلام برس. آقای چلویی، اگه میشه چند دقیقه بمونید لطفا. رئیس شمایید. اینجوری نگید، خجالت میکشم. من و پدرم هر دومون بعد خدا هرچی داریم مدیون شما هستیم. خواستم بدونید که نه من نه اون حتی یه لحظه هم شما رو از خاطر نبردیم. من فامیلی ما عوض کردم، گذاشتم تعباف زده به خاطر 2 چیز. یکی اینکه هیچ وقت یادم نره از کجا به کجا رسیدم. یکم نمیخواستم اون آدمی که باعث این کار شد و اون چرخ توافی رو به پدرم داد و زندگی من اونو با هم عوض کرد هرگز فراموش کنم. میخواستم اون آدم همیشه جلوی چشم باشه تا شده حتی اگه یه روز با آخر عمرم مونده این محبتش رو جبران کنم. اون آدم شما این آقای چلویی. کاش یه روزی کلیه بخواین از من. به خدای دقیقا فکر نمی کنم، تقدیمتون می کنم. کاش یه آرزوی داشتید، یه چیزی می خواستید، یه به یه چیزی احتیاج داشتین. باور کنید تمام تلاش هم می کردم که شما رو به خواستتون برسونم. من طلبی ازت ندارم سرگرد. چرا دارید؟
زیادم از طلبتون. زندگی من، شغل من، موقعیتم همش مدیون اون کاری که شما اون روز انجام دادید. اما تو این کار نوی من مجبوری چشماتو ببندی و چیزی که وظیفت حکم میکنه انجام بده. بله. اگه جز این بود از اون کاری که کردم مثل سگ پشیمون میشدم. تو اونی هستی که باید باشی. اگه تو این کتابی که گفتی اگه یه خطشم من نوشته باشم خدا رو شکر میکنم. سرگرد توقعی ازت ندارم، کارت درست بکن. آقای چلوی. بله. واقعیتش اینه که پدرم بابت ماجرای نوه شما خیلی از من دلگیره. اگه اجازه بدید حرفایی که با هم زدیمو بهش بگم. کدوم یکیو؟ همین که از اینکه شما 20 چند سال پیش به من و پدرم کمک کردین پشیمون نیستین. نه، نگو پشیمون نیستم، بگو خدا رو شکر میکنم. چی رو به راه نیست، اگه خدا کمکم کنه. الو، الو، سلام. خوب این غزل خانم؟ ببخشید من بعد موقع زنگ زدم، عذر میخوام. بله، من از صبح هرچی زنگ میزنم به محسن جواب نمیده، بعد میخواستم ببینم خونه هست؟ نه، خونه نیست. راستش میدونین دیروز به محسن گفتم از این قضیه چیزی به کسی نگه، حتی به شما، اما حالا الان انگار مجبورم خودم بهتون بگم. محسن امروز رفت آگاهی بابت قضیه آقا شامیز. ما که هیچ کدوم هیچی نمیدونیم، خودش هم که چیزی نمیگه، اما انگار اونجا بوده وقتی که ببخش. بله مادر بوز. برو بالا پیش مامانه، تنها نمونه، حالش خوب نیست. من آب قند درست میکنم براش بیارم، مثل اینکه قندش افتاده. چشم. ببخشید من باید برم.
خداحافظ. خداحافظ. یا صرف میخواستم صدات کنم. میدونی چیه؟ برای برنامه فرداست. همه حساب‌های مالی، برنامه‌های سال آینده تمام. وقتی میگم دکتر نفوذ داره یعنی نفوذ داره. سال‌های قبل تو انتخابات که از این خبرا نبود، نه گزارش مالی، نه گزارش عمل کردی، هیچی. اما این دفعه میفهمن که همه چی حساب کتاب داره. حالا فردا که تو رو گذاشتم فرودگاه میرم تو جلسه صنف ببینم واقعی این آقای یاور چلویی بازم میتونه بلبل زبونی کنه. بابا محسن رفته آگاهی. تو از کجا فهمیدی؟ زنگ زدم خواهرش اوضاعش رو برا نبود. خب از تو که چیزی نگفته ها؟ حرفی که نزده. منتظر من خودم فردا برم اونجا. خب پس بذار انقدر منتظر بمونه تا علف زیر پاش سبز شه. بابا فردا توی اوج پرواز به سوی خوشبختی. خب اون وقت تکلیف محسن چی میشه؟ تکلیفش چی میخواد بشه؟ آدم احمق همیشه آخر عاقبتش ته چاهه. هم اون احمقه هم پدر بزرگش. آگاهی یه قاتل میخواد، اونم راه افتاده با پای خودش رفته اونجا. بابا ولی اون بازم میگه اون. بازم میگه اون. بابا جان عزیزم الان دیگه خط محسن از تو جداست. وقتی از اون ور با مدرک دکتر رو برگردی پدر زنت مقامش خیلی رفته بالا. اون وقت هم میبری میری بالا. محسن هم از زندان که در بیاد باید بره پشت دخل پدر بزرگش بشینه. اگر هم بخواد تو رو ببینه باید از 3 ماه قبل وقت بگیره. ببین عزیزم اون وقت خری اگر بخوای بهش وقت بدی. بابا ولی قرار نبود اینطوری بشه. پسر مگه من بهش گفتم بره خودشو معرفی بکنه؟ حتما اون پدر بزرگ کله خرش از مرام و معرفت و اخلاق گفته، اونم راه افتاده رفته اونجا. خب هر خریت یه تاوانی داره، هم برای اون پسر هم برای پدر بزرگش. الان میخوام ببینم این آبروی رفته رو چطوری میتونه با قاشق چای خوری از کف خیابون جمع کنه. تو هم برو به فکر سفرت باش. برو عزیزم. سلام. بفهمی آقای چلویی. بله محسن. خیلی خوب. خب آقای محسن چلویی بریم سر اصل مطلب. تو اون روز مورد بحث چرا رفته بودی دانشگاه؟ من رفته بودم شامیزو ببینم. دروغ گفتم برات سخته؟ من دروغ نمیگم. چرا؟ داری جواب سوالو میپیچونی این که مجبور نشی دروغ بگی. من نپرسیدم چه کسی رو دیدی، گفتم چرا اون روز رفتی دانشگاه. منم جواب سوالتون رو دادم. بعد از اینکه مرحوم شه امیرزادی رو دیدی چیکار کردی؟
فرار کرد. چرا؟ ترسیده بودم، حالش اصلا خوب نبود، از سرش همینجور داشت خون می اومد، رو پاش بند نبود. خب این که ترس نداره. من ترسیدم. کس دیگه اونجا بود؟ من تنها رفته بودم. پس چه کسی ورقه امتحانی مدنی هشته تو رو دستکاری کرده؟ من خبر نداشتم. الان چی؟ الان هم نمیدونی چه کسی این کار کرده؟ من رو هم خبر نداشته. واسه همین حتی فکر کردم استادم بهم ارفاق کرد، رفتم ازش تشکر کرد. آقای محسن چلویی، من دارم درباره زمان حال حرف میزنم. من نگفتم اون موقع میدونستی یا نه، میگم الان میدونی چه کسی ورقتو دستکاری کرده؟ شما داریم میگیم برگه من دستکاری شده، من که ندیدم. بذاری فرضیه مطرح کنم. ما یه اطلاعات مختصری البته فعلا در مورد شما جمع‌آوری کردیم. آقای آصف نیبندی دوست صمیمی توه؟ بله. خیلی وقت با هم دوستین؟ خیلی ساله. خب بریم سراغ فرضیه، ببینم نظر تو چیه. تو با آصف نیبندی میرید دانشگاه برای اینکه ورقه امتحانی مدنی هشت تو دستکاری کنین که نمره قبولی بگیری، که یهو معلوم شه امیرزادی سر میرسه، باهاش درگیر میشین، ایشون پرت میشه گوشه و سرش میخوره به جایی، بعدم قلبش پای میسه. نظرت چیه؟ فرضیتون اشتباهه. من تنها رفته بودم، با کسی هم درگیر نشدم، آصف هم پای من نبود. ببین من میتونم این سوالا رو از خود آصف نیبندی بپرسم، ولی اگه حرفی خلاف حرفتو بزنه برات خیلی بد میشه. هرچی آصف بگه من قبول دارم. اون حتی اگه بگی من آدم کشتم هم درست میگه. هر حرفی آصف بزنه من در وست قبول دارم. آصف جان، یه پسرم بگو برای چی بذارم تو چمدون ببری عزیزم. فقط یه ساک میبرم با یه پیرانم برام بذار. تو میخوای بری مسافرت راه دور، یعنی چی یه ساک یه پیرن؟ من مسافرت نمیرم، دارم فرار میکنم، یه ساکم برام زیادی. بعد تکلیف بابا که مشخصه، اصلا با اون کاری ندارم، ولی من موندم تو چرا راضی شدی به این کار؟ کدوم کار؟ اینکه من بذارم برم محسن بذارم تو عجل. ببین عزیزم، من حاضرم هر کاری بکنم برای اینکه برای تو اتفاق بدی نیفته. هر مادری همینطوره. کدوم مادری که بتونه ناراحتی بچه‌شو ببینه؟ و محسن چی میشه؟ اون مادر نداره؟ اصلا فکر مادر اونو کردین؟ میخوای مثلا برای اون چی کار کنی؟ به جای این بری بیفتی گوشه زندون چندین سال؟ اون همه کسو داره، پدر داره، پدر بزرگ داره، جد آباد داره، وکیل داره، همه کاراشو ردیف میکنن میاد بیرون دیگه. بعدم مملکت هرکی که نیست، اگه کاری نکرده باشه خلاص میشه میاد بیرون. بابا نمیخواد محسن خلاص شه؟ نه، میخواد محسن گرفتار شه، اینجوری با پدر بزرگش تسویه حساب کنه. چی بگم من؟ من میدونم، میدونم میخواد این کارو بکنه. مامان بابا خیلی بیرحمه. بله، اون بی رحم و تو هم گرفتار، بس باش کل کل نکن عزیزم. ببین فقط یه چیزو میتونم بهت بگم، اگه این قضیه امتحان من بوده از طرف خدا، بدون من رفوزه شدم.
دوباره میپرسم چرا به اون راننده پول دادی؟ گفتم که برای اینکه نگه من سوار ماشین اون بودم. چرا؟ مگه سوار اون ماشین شدن چه اشکالی داشت؟ خب اگه میگفتش بعد شما تحقیق میکردین میفهمیدین که اون حوالی شب من دم دانشگاه بودم، بعدش هم مجبور شدم دوباره همین حرفایی که الان دارم میزنم و بزنم. مگه این حرفایی که داری میزنی چه اشکالی داره؟ اشکالش اینه که آقا شما هیچ کدوم از حرفای منو باور نمیکنین. این که میگم من شامیز رو نکشتم، این که میگم من کسی اونجا ندیدم، این که میگم من تنها رفته بودم اونجا، شما حرفای منو باور نمیکنین. من اون پولو دادم که به اینجا نکشه. میدونی مشکل چیه؟ مشکل این حرفایی که میزنی نیست، مشکل این حرفایی که نمیگی یا شاید هم نمیخوای بگی، که از غذا حرفای خیلی مهمی هم هستن. واسه امروز دیگه بسه. سرکار روزه ای؟ بله. میگم برای افطار بیارم ببرش. بریم برو داخل. خوش راه